توی این ویدیو آموزش یک کلاه قلاب بافی داریم که دوستان مبتدی هم به راحتی میتونن ببافن. به نام خدا. سلام دوستان عزیز، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. من طاهره هستم و به کانال عشق بافتنی خیلی خوش آمدید. توی این جلسه میخوایم با همدیگه این مدل کلاه بسیار زیبا رو ببافیم که به کمک قلاب بافته شده. این کلاه از پهلو بافته میشه، یعنی شما به اندازه ارتفاع کلاهتون باید زنجیره بزنید و بافت رو شروع بکنید. کلاه رو من با کاموای لیزای باتیک بافتم که 100 گرمش حدود 210 متر هستش و شماره رنگش هم 5885. از قلاب شماره 4.5 برای بافتش استفاده شده. قبل از اینکه آموزش رو شروع کنیم بریم سراغ توضیحات و نحوه بافت این کلاه. مشخصات کانوا همونطوری که بهتون گفتم، لیزای بب باتیک و شماره قلاب 4.5 هستش. برای بافتش به بلندی یا ارتفاع کلاه احتیاج داریم که من ارتفاع کلاهم رو 20 سانت در نظر گرفتم. حالا میخوام ببینم توی 20 سانت چند تا باید پایه بزنم. میام نمونه بافت انجام میدم با همین کاموا و قلابی که میخوام کلاه رو ببافم. چند تا زنجیره میزنم و چند رج رو باید پایه های کوتاه ببافم. بعد از اون میام سانت میزنم. ببینید این اگر نمونه بافت حساب بکنیم، بعد از اینکه چند سانتی پایه کوتاه زدیم به این صورت میذاریم روی سطح صاف و نگاه میکنیم ببینیم که توی 5 یا 10 سانتی متر چند تا دونه داریم. برای من 10 سانتی متر هم شده 17 تا دونه. میام به این صورت تناسب میبندم. میگم 10 سانتی متر من شده 17 تا دونه. من به 20 سانت احتیاج دارم. میام اعدادی که روبروی هم هستن رو در هم ضرب میکنم و تقسیم بر این عدد میکنم. 17 ضرب در 20 میشه 340 تقسیم بر 10 میشه 38 تا زنجیره. قبل از اینکه 34 تا زنجیره بزنم باید ببینم که مضرب دانه ها یا پایه های مدلمون چند تاست. مضرب دانه ها 22 به اضافه 10. 22 ثابت هست و این عدد 10 متغیر هستش. من چون 20 سانت احتیاج داشتم اومدم 22 رو به اضافه 10 کردم شده 32 تا پایه. حالا شما اگر بخواید ارتفاع کلاهتون رو یه مقدار بلندتر در نظر بگیرید، هر بار باید بیایید 10 تا پایه به کارتون اضافه بکنید. پس تعداد پایه هامون به این صورت در میاد: 32 42 52 و 62. پس میایید هر بار 10 تا پایه به کل پایه هاتون اضافه میکنید. خب حالا که مشخصات و نحوه بافت این کلاه رو یاد گرفتیم میریم سراغ آموزش و شروع بافتمون. با قلاب شماره 5 33 تا زنجیره میزنم که 32 تاش برای مدلمون هستش و یک زنجیره اضافه. 1 2 3 4 32 تا زنجیره زدم برای مدلم. یه زنجیره هم میزنم برای ارتفاع کارم. خب کلاه رو میخوام با قلاب شماره 4.5 ببافم. زنجیره ها رو به این صورت میچرخونم. ببینید پشت این زنجیره ها حلقه داریم. قلاب رو وارد اولین حلقه میکنم، یه نخ میکشم بیرون و یک پایه کوتاه میزنم. این شد اولین پایه. وارد حلقه بعدی میشم، یه نخ میکشم بیرون، یک پایه کوتاه میزنم. 2 3 4 5. به همین صورت باید 20 تا پایه بزنیم. 6 19 و 20 تا. 20 تا پایه‌ای که زدیم یه زنجیره میزنیم برای ارتفاع کار و کار رو میچرخونیم. زنجیره اول رها میکنم
توی زنجیره دوم وارد لوپ بیرونی میشم، یه نخ میکشم بیرون و پایه کوتاه میزنم. 1 2 3 4 16 17 و 18 تا. 2 تا پایه مونده به انتهای رنج یه دونه زنجیره میزنم و کارو میچرخونم. زنجیره اول رها میکنم، زنجیره دوم شروع میکنم. 1 2 3 4 15 و 16 تا. 2 تا مونده به انتهای رنج یه دونه زنجیره میزنم و کارو باید بچرخونیم. زنجیره اول رها میکنم، توی زنجیره دوم شروع میکنم. 1 2 3 12 13 و 14 تا. یه دونه زنجیره میزنم، کارو میچرخونم. زنجیره اول رها میکنم، توی زنجیره دوم. 1 2 3 11 و 12 تا. 2 تا مونده به انتهای رنج زنجیره میزنم، کارو میچرخونم. زنجیره اول رها میکنم، توی زنجیره دوم. 1 2 3 8 9 و 10 تا. یه زنجیره، کارو میچرخونم. زنجیره اول رو رها میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا. 2 تا مونده به انتهای رنج میچرخونم. زنجیره اول رو رها میکنم. 1 2 3 4 5 6 تا رو که بافتم یه دونه زنجیره میزنم و کارو میچرخونم. توی این رنج باید 4 تا ببافیم. 1 این 2 3 و 4. یه زنجیره میزنم، کارو میچرخونم. توی این رنج 2 تا میبافیم. 1 و 2. خب ببینید 2 تا مونده به انتهای رنج یه دونه زنجیره میزنم و کارو باید بچرخونیم. حالا باید از هر ردیف 2 تا پایه بگیریم. زنجیره اول رها میکنم. 1 2 تا پایه این قسمت میزنم. حالا ببینید انتهای این ردیف زنجیره قلاب رو میبرم زیر این گره و از این قسمت میام وارد لوپ بیرونی اولین پایه میشم و یه دونه پایه وصل میزنم. خب ببینید 1 2 این شد 3 و اینجا میام یه دونه پایه کوتاه میزنم، شد 4. دوباره یه پایه وصل میزنم، میشه 5. یه پایه کوتاه 6. یه پایه وصل، این شد 7 8. این میشه پایه 9 و پایه 10. 10 تا پایه این قسمت زدیم. خب حالا میایم 10 تا هم از این قسمت میگیریم. ببینید دوباره وارد این گره میشم، از این قسمت از پشت زنجیره وارد اولین حلقه میشم و یک پایه وصل میزنم. خب 10 تا اینجا داشتیم، این شد 11 12 13 14 15 16 17 18 19
و 20 تا. خب ببینید دوستان، این 20 تا پایه ابتدای بافتتون و این 2 تا پایه آخر ثابت هستن، یعنی شما باید 22 تا پایه ثابت نگه دارید و این 10 تا پایه‌ای که این وسط هستن بستگی داره به ارتفاع کلاهتون که هر چقدر ارتفاع کلاهتون میخواهید بیشتر باشه این 10 تا پایه رو باید به کارتون اضافه بکنید. خب اینجا الان ما 20 تا پایه زدیم، میایم یه زنجیره میزنیم و کارو میچرخونیم. توی این رنج باید بیایم 18 تا پایه بزنیم. 1 2 3 17 و 18 تا. 2 تا پایه مونده به انتهای رنج یه زنجیره میزنم و کارو میچرخونم. زنجیره اول رها میکنم، از زنجیره دوم شروع میکنم. توی این رنج باید 16 تا پایه بزنید. 1 2 این 3 4 14 15 و 16 تا. 2 تا پایه مونده به انتهای رنج زنجیره میزنم و کارو باید بچرخونم. توی این رنج میام 14 تا پایه میزنم. 1 3 12 13 و 14 تا. یک زنجیره میزنم، کارو میچرخونم، 12 تا پایه میزنم. 1 3 10 11 و 12. یه زنجیره میچرخونم و باید 10 تا پایه بزنم. این 1 2 3 8 9 10. یه دونه اول زنجیره میزنم، کارو میچرخونم، زنجیره اول رها میکنم، از زنجیره دوم شروع میکنم. 1 2 3 7 8 تا. یه زنجیره میزنم، کارو میچرخونم، زنجیره اول رها میکنم، از زنجیره دوم. 1 2 3 4 5 و 6 تا. یه زنجیره میزنم، کارو میچرخونم. توی این رنج باید 4 تا پایه بزنم. 1 2 3 و 4. 2 تا پایه مونده به انتهای رنج یه زنجیره میزنم و کارو میچرخونم. توی این رنج میام 2 تا پایه میزنم. 1 و 2. دوباره یه زنجیره میزنم، کارو میچرخونم. حالا باید از هر ردیف بیام 2 تا پایه به کارم اضافه بکنم. این 1 2 دوباره وارد این گره میشم، از اینجا وارد اولین زنجیره میشم، شد 3 و 4. یه پایه وصل میشه 5 و 6. دوباره یه پایه وصل 7 و این هم پایه 8. دوباره یه پایه وصل، این شد 9 و 10 تا. خب اینجا برامون 2 تا پایه باقی مونده. این میشه پایه 11 و پایه 12. 12 تا پایه این قسمت داریم. خب میام یه دونه زنجیره میزنم و کارو میچرخونم، زنجیره اول رها میکنم، توی زنجیره دوم شروع میکنم. 1 این 2 3 8 9 و 10 تا.
10 تا پایه زدم، 2 تا مونده به انتهای رج، یه زنجیره میزنم و کارو باید برگردونم. زنجیره اول رها میکنم، زنجیره دوم شروع میکنم که باید 10 تا پایه بزنم. 1 2 3 8 9 و 10 تا. یک زنجیره میزنم، کارو میچرخونم، 8 تا باید پایه بزنم. زنجیره اول رها میکنم از زنجیره دوم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا. یه زنجیره میزنم، کارو میچرخونم، زنجیره اول رها میکنم، از زنجیره دوم شروع میکنم و باید 8 تا پایه بزنم. 1 2 این 3 4 5 6 7 و 8 تا. یه دونه زنجیره میزنم، کارو میچرخونم، زنجیره اول رها میکنم از زنجیره دوم. 1 2 3 4 5 و 6 تا. یه زنجیره میزنم، کارو میچرخونم و 6 تا پایه برمیگردم. 1 2 3 4 5 و 6 تا. خب ببینید تا به الان بافتمون به این صورت در اومده. خب 6 تا پایه که رسیدیم، یه دونه زنجیره میزنیم و کار رو باید بچرخونیم. زنجیره اول رها میکنیم، از زنجیره دوم شروع میکنیم. 1 2 3 4 5 و 6 تا. 6 تا پایه این قسمت داریم، وارد این حلقه میشیم، از اینجا وارد این پایه میشیم و یه دونه بس میزنیم. این شد پایه هفتم و پایه هشتم. دوباره وارد این حلقه میشیم، این شد پایه 9 و پایه 10. دوباره از اینجا وارد این حلقه میشیم، 11 و 12. دوباره از اینجا وارد این حلقه میشیم، 13 و 14. وارد حلقه میشم، 15 16 این میشه 17 و 18 19 و 20 21 22 23 24 25 26 27 28 این 29 30 31 و 32. تعداد پایه هامون رسید به تعداد زنجیره هایی که ابتدای بافتمون زده بودیم. حالا میام یه دونه زنجیره میزنم، کارو میچرخونم، دوباره از ابتدا شروع به بافت میکنم. یعنی اول میام 20 تا پایه میزنم و برگشتنی میشه 18 تا، 16 14 12 10 8 6 4 2 و بعد از اون دوباره این قسمت مثل این قسمت میایم از هر ردیف 2 تا پایه میگیریم و از اینجا میایم دوباره 10 تا بهش اضافه میکنیم که کل پایه هامون بشه 20 تا و بعد از اون دوباره میایم 18 16 14 12 10 8 6 4
دو تا رو که بافتیم دوباره میایم از تمام ردیف ها 2 تا پایه میگیریم و از این قسمت میایم 2 تا پایه میگیریم که میشه 12 تا پایه و این 12 تا پایه رو مثل این قسمت باید ببافیم و به همین صورت میایم این ردیف رو تکرار میکنیم. دوستان من مدلم رو 8 بار تکرار کردم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. خب ببینید این قسمتی که به این صورت هست این میشه داخل کلاهمون و این قسمت الان بیرون کارمون هستش. میخوام درز رو به همدیگه بدوزم به اندازه 4 برابر قسمتی که میخوام درزش رو بدوزم نخ جدا میکنم و میگیرم به سوزن. این دونه آخر هستش. میام سوزن رو به این صورت از داخل آخرین حلقه رد میکنم. به این صورت کارم رو محکم میکنم. حالا از این سمت ببینید دوستان این قسمتی که گندمی داریم اینجا میایم. ببینید این حلقه اول رو ما کاری نداریم. این قسمت ببینید وقتی که سوزن رو وارد بکنید اینجا براتون 2 تا نخ میفته روی سوزن و سوزن رو از زیر پایه زنجیره رد میکنیم و 2 سمت باف به هم دیگه وصل میشه. خب این آخرین زنجیره هستش. سوزن رو میام از داخل این زنجیره رد میکنم و از داخل زنجیره کناریش سوزن خارج میشه. این سمت باف دوباره ببینید بالای این زنجیره اینجا میام سوزن رو وارد میکنم و سوزن میفته زیر پایه زنجیره از داخلش رد میشه. برای این سمت ببینید این زنجیره 1 بار سوزن رو از داخلش رد کردم. دوباره میام سوزن رو وارد میکنم از زنجیره کناری سوزن خارج میشه. این سمت باف سوزن رو دقیقاً میبرم زیر پایه. این گندمی ها رو در نظر بگیرید. این قسمت سوزن وارد میشه. برای این سمت 1 بار سوزن رو از داخل این زنجیره رد کردم. دوباره سوزن وارد میشه و از زنجیره کناری سوزن خارج میشه. برای این سمت دوباره سوزن رو میبرم زیر پایه زنجیره و سوزن رو خارج میکنم. این سمت باف سوزن 1 بار خارج شده. اینجا میام سوزن رو وارد میکنم و از زنجیره کناری سوزن خارج میشه. دوباره سوزن میره زیر پایه. سوزن رو میبرم زیر پایه. سوزن رو از این قسمت وارد میکنم و از زنجیره کناری سوزن خارج میشه. خب ببینید بافت به این صورت در اومده. دوباره سوزن میره زیر پایه خارج میکنم. رسیدم به این قسمت. ببینید اینجا ما یه دونه زنجیره داریم که 1 بار سوزن از داخلش رد شده. سوزن رو میام از اینجا خارج میکنم و از این قسمت انتهای این زنجیره اینجا گره داریم. همون گرهی که ما اومدیم پایه وصل میزدیم. سوزن رو از اینجا خارج میکنم و از ردیف پایین از زنجیره اول از این زنجیره هم سوزن رد میشه. خب حالا میخوام برم سمت بالا. سوزن رو میام فقط از داخل این گره رد میکنم و سوزن رو میبرم سمت بالا. دوباره میره زیر
پایه زنجیره. ببینید این زنجیره هست. میام سوزن رو یک بار از اینجا وارد میکنم و از زنجیره کناریش سوزن خارج میشه. دوباره میرم سمت بالا، از زیر پایه سوزن رو رد میکنم. سوزن رو یک بار رد کردم، از اینجا میام سوزن رو خارج میکنم و بعد از اون از این گره رد میکنم و وارد این زنجیره میشم. میخوام برم سمت بالا، فقط از داخل این گره سوزن رد میشه. دوباره سوزن میره زیر پایه زنجیره و این زنجیره که یه بار رد کردم و از داخل این زنجیره سوزن خارج میشه. دوباره میرم زیر پایه زنجیره، سوزن رو یک بار از اینجا رد کردم، وارد این گره میشم و از اینجا از این زنجیره سوزن خارج میشه. خب برای اینکه برم سمت بالا فقط از داخل این گره سوزن رو رد میکنم. به همین صورت میاید دو سمت بافت رو به هم دیگه میدوزید. خب حالا میام سوزن رو از داخل گره هایی که انتهای زنجیره هست رد میکنم. ببینید بالای کلاه به این صورت جمع میشه. خب میام این قسمت اول یه دونه گره میزنم، سوزن رو میام از داخلش رد میکنم، کار رو به این صورت محکم میکنم. یک دور از داخل حلقه های رج آخر سوزن رو رد میکنم. بعد از اون میبرم داخل کارم، کار رو به این صورت برمیگردونم. این قسمت هم میام یه دونه گره میزنم، و اضافه نخ رو میام داخل بافتم مخفی میکنم. دوستان کلاه رو با هم دیگه بافتیم، سانت میزنم، شده 20 سانتی متر و برای دور سر 55 تا 57 مناسب هست. براتون وزن میکنم. ببینید 100 گرم نخ برای بافتش استفاده شده. من یک کلاف کامل رو استفاده کردم و از اضافه نخ براش پمپم درست کردم. متشکرم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر آموزش رو دوست داشتید و پسندیدید خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، اونو با دوستاتونم به اشتراک بگذارید. تا آموزش بعدی، خدا یار و نگهدارتون.